سری باورهای اشتباه هستش که نسبت به مسائل بهداشتی و درمانی همه ما داریم. من یه سری از اونها رو خدمتون عرض میکنم. سلام. اولش این هستش که ما هر کدوم یک سری در واقع داروهایی رو در یخچالمون یا جاهایی که دارو رو ذخیره میکنیم داریم. انواع داروهای معده، انواع در واقع آنتیبیوتیک ها و خب داروهای معده خیلی هاشون مصطلح هستن و میتونیم ما استفاده کنیم، ولی مثلا به طور خاص که اون هم باید بدونیم چه داروی معده‌ای برای چه در واقع مشکلی مفید هست. ولی نکته‌ای که میخوام بهتون بگم، مثلا آنتیبیوتیک ها رو ما در استوکمون در واقع محل ذخیره دارومون خیلی داریم. مثلا یک فردی خواهرش بچه‌شه و سرما خورده، عفونتی در بدنش بوده، این آنتیبیوتیک رو مصرف کرده، حالا به هر دلیلی نصفه گذاشته. خب این و باقی ماندهش هم در خونه منزل مونده. وقتی که ما تب میکنیم، سرما میخوریم، شروع میکنیم از اون آنتیبیوتیک های باقی مانده استفاده میکنیم. نه، این درست نیستش. مصرف خودسرانه آنتیبیوتیک ها و اینه که هر آنتیبیوتیکی مثلا آموکسیسیلین رو برای تمام عفونت ها استفاده کردن چیز جالبی نیستش. هر عفونتی آنتیبیوتیک خودش رو داره و بعضی از بیماری ها نیازی نیستش که اصلا آنتیبیوتیک برن. در نتیجه مقاومت بدنیمون رو در مقابل آنتیبیوتیک زیاد میکنیم و اینکه خب درمان های بعدی خیلی سخت میشه. مورد دوم اینه که فکر میکنن بعضیا اینه که اگر دردی دارن، درد اورژانس دارن یا هر چیزی، به هر بیمارستانی مراجعه کنن میتونن پزشک بیمارستان میتونه دردشون، مثلا شکستگی دارن و بدون اینکه سرچ بکنن میرن یه بیمارستانی که مثلا مرکز زایمان هستش، میرن یه بیمارستانی که مرکز سوختگی هست. این لطفا خواهشن سرچ بکنید و آگاهانه برین مراکزی که حتما اون مشکل شما رو داشته باشه. خب یه موقع‌های آدم از روی استرس و اینا آدم مستاصل میشه، من قبولتون دارم، ولی در شرایط نرمال در واقع خودتون رو حفظ بکنین و یه سرچ بکنین و متوجه میشین که چون نابجا به جهت هر گونه به دردی نابجا اگر بریم بیمارستانی که مربوط به اون سانتر نیست برین، وقتتون رو تلف کردین و درمان در واقع به تأخیر میافته. و اینکه مورد دیگه‌ای که خدمتتون میخواستم بگم، اگر که از در واقع این دانسته ها خوشتون آمد، لایک و سابسکرایب یادتون نره. از دیگه مواردی که در واقع اشتباهاتی که در سهلنگاری هایی که اکثر خانواده ها میکنن، کوچیک شمردن در واقع مسائل بهداشتی هستش. مثلا کسی اگر که فشار خون داره یا دیابت داره، مثلا سردرد میگیره، بیحاله، اینا میگن که مثلا چیزی نیست، در صورتی که این بعضی علائم باید به شما گوشزد بکنه که حتما شما باید به پزشک برین و درمان خودتون رو ادامه بدین. سردردهای خیلی شدید یا مثلا تکرر ادرار، تشنگی، خونریزی ها، حتی خانمایی که خونریزی شدید میدن، اینا رو کم ارزش ندونین و حتما به پزشک خودتون مراجعه کنین. حتما مراقب خودتون باشین. سلامت و موفق باشین. میبینمتون در ولاگ بعدی.